حالا داستان شیبالبا و اون شهرهای پنهان شده مایاها چیان؟ این سه تا اسم یعنی چیچن ایتزا یا شیلان و تیکال همون شهرهای باستانی تمدن مایا هستن. چیچن ایتزا در واقع مکزیک شبه جزیره یوکاتان، معروفترین شهر مایاها و یکی از عجایب جدید جهان. ساختار مشهورش در واقع یه هرم هست که در اعتدال بهاری سایش مثل مار روی پله ها میلغزه، سمبولی از انرژی، زمان و همسامانی با کیهان. یا شیلان معنای اسمش در زبان مایا یعنی جای سبزها، مکان سبز روشن. شهری بود با معابد پوشیده از نقش برجسته های دقیق از پادشاهان و ملکه. تمرکزش کمتر روی نجوم بود و بیشتر روی قدرت سلطنتی، جنگ و آیین های خون دادن که تو ذهن مایاها راهی برای ارتباط با خدایان و دنیای مردگان محسوب میشد. خدایان قربانی میخواستن همیشه. و تیکال یعنی شمال گواتمالا، یکی از بزرگترین شهرهای تمدن مایا هست، پر از اهرام پله‌دار بسیار مرتفع. رصدخونه‌ها و معابدش دقیقاً با موقعیت ستاره‌ها و سیارات تنظیم شده بودند، مخصوصاً زهره یا همون ونوس که مایاها اون رو نشونه چرخه جنگ و تولد می‌دونستن. این ستا مثل سه نسخه از خود تامن: بدنی که میترسه، ذهنی که دنبال جواب میگرده و روحی که بالاخره میفهمه همش یکیه. آیا همین ستا بودن فقط؟ سرزمین‌های پنهان مایاها دو تا وجه داره، یکی باستان شناختیه، یکی اسطوره‌ای. از لحاظ وجه باستان شناسیش میتونم بگم در واقع بخشی از سرزمین‌های مایا هنوز پنهان مونده، نه به معنای جادویی بلکه واقعا فیزیکی. از دهه 2010 به بعد با کمک فناوری LIDAR یعنی لیزری که از روی هوا نقشه برداری سه‌بعدی زیر پوشش جنگل رو انجام میده، باستانشناسا تو جنگل گواتمالا و مکزیک بیشتر از 60,000 سازه ناشناخته پیدا کردن، از شهرها و هرم‌ها تا جاده‌ها و سدهای آبی. مثلا تو منطقه پتن یک شهر عظیمی زیر جنگل پیدا شد که احتمالاً بخشی از شبکه شهری تیکال بوده. توی المیرادور هم فضاهای وسیعی از جنگل در واقع زیرش بناهای مایایی پنهان مونده بوده. بنابراین میشه گفت هنوز بخش بزرگی از جهان مایاها زیر پوشش جنگل خوابیدن، واقعاً پنهانن اما گم نشدن. از لحاظ وجه اسطوره‌ای میتونم بگم از دید خود مایاها سرزمین‌های پنهان عمدتاً جهان‌های درونی و زیرزمینی بودن، نه جغرافیایی. توی متن مقدسشون از یه قلمروی نام برده شده به نام شیبالبا، جای ترس، جای آزمون، قلمرو مرگ و تاریکی. ورود بهش ورود به درون روح و گذر از مرگ برای تولد دوباره هستش. مایاها باور داشتن بین دنیای بالا و دیوان، دنیای میان یعنی زمین و دنیای زیرین شیبالبا درخت زندگی پل زده و قهرمانا یا پادشاهان خاص میتونستن تو آیین‌های وارد سرزمین پنهان بشن، نه با بدن بلکه با روح. پس شیبالبا اون بالا نیست، اینجاست، توی سقف، توی قلب ما.